عصب سیاتیک بلندترین و پهن‌ترین عصب بدن ما که از انتهای کمر تا حتی کف پا گسترش پیدا کرده و وقتی که به هر علتی تحت فشار قرار بگیره میتونه تمام این نواحی مثل انتهای کمر، باسن، پشت و روی ران، ساق و حتی کف پای شما رو درگیر کنه که میتونید درد تیر کشنده یا گزگز، سوزش و این مسائل رو وقتی که عصب سیاتیکتون تحت فشار قرار میگیره تجربه بکنید. دلایل مختلفی میتونه باعث این مشکل بشه، مثلا نشستن‌های طولانی، یعنی افرادی که حالا شغلشون طوریه که طولانی میشینن و بینش استراحت لازم رو ندارن، تغییر وضعیت ندارن، ممکنه که عصب سیاتیکشون دچار فشار و این مسئله بشه. یا افرادی که اضافه وزن دارن، خود اون اضافه وزن میتونه که باعث این مسئله بشه. افرادی که مثلا ضربه‌ای به ناحیه لگنشون وارد شده به هر علتی شاید باعث بشه که عصب سیاتیکشون دچار مسئله بشه. و افرادی هم که دیسک بیرون زده دارن، یعنی اول یه مشکلی تو ناحیه کمرشون و دیسک بین مهره ها ایجاد میشه و بعد به علت اون مسئله عصب سیاتیکشون هم تحت فشار قرار میگیره. اما عده دیگه هم هستند که به جهت انقباض عضله پریفورمیس تو ناحیه لگن عصب سیاتیکشون تحت فشار قرار میگیره. پس حتما این دوتا علت رو بدونید که با همدیگه متفاوت هستن و حتی دردی که از این دو علت ناشی میشه و حتی دلایل مختلفی که داره که باعث این مسئله میشه با همدیگه متفاوت هستش. اما در هر صورت روش‌های مختلفی برای درمان سیاتیک وجود داره که حالا مثلا میان یه سری مسکن‌ها رو تجویز میکنن، یه سری تمرینات فیزیوتراپی اگه خیلی شدید باشه، حتی مثلا یه سری تزریق رو توصیه میکنن پزشکان. اما حالا ما که به یوگا میپردازیم چه کار میکنیم؟ اگر که شما درد سیاتیکتون طوری نباشه که پزشکتون براتون استراحت مطلق تجویز کرده باشه، میتونید که تمریناتی که تو این ویدیو قراره به شما آموزش بدیم رو انجام بدید، ولی حتما مراعات آستانه دردتون رو داشته باشید. قبل از اینکه بریم سراغ تمرینات ازتون میخوام که یه بند یوگا یا حالا یه چیزی شبیهش، یعنی مثلا کش پیلاتس نباشه که کشسان هستش، میخوام که حالت کشسان نداشته باشه، بند یوگا یا ملافه یا مثلا شال آماده بکنید، یه بالش هم داشته باشید و حتما کانال رو سابسکرایب بکنید. لایک و کامنت یادتون نره، مثل این دوست عزیزمون که از ما درخواست کرده بودن که تمرینات سیاتیک رو براشون تهیه بکنیم و زنگوله رو هم حتما بزنید که ما هر موقع براتون ویدیو جدید میگذاریم نوتیفش براتون بیاد. و آماده میشیم برای شروع تمریناتمون. خب برای تمرین اول به روش صحیح به پشت دراز میکشیم به این شکل، ساعد رو میذاریم، بعد مهره به مهره تخت پشت رو رها میکنیم. دوستانی که مسائلی مثل همین مشکل درد سیاتیک دارید یا مثلا کمر درد دارید، خیلی باید توی نحوه به پشت دراز کشیدن دقت بکنید که فشار نیادش به کمرتون یا عصب سیاتیکتون. حالا ما تمرینات کمر درد رو هم لینکش رو براتون اینجا میذاریم که دوستانی که کمر درد دارید که تعدادتون هم میدونم زیاده، بتونید که از اون ویدیو هم استفاده بکنید. خب ببینید به این شکل من به پشت دراز کشیدم، پاهامو جمع کردم. میتونید پاها رو جفت نگه دارید یا اگه ران درشتی دارید یه کوچولو فاصله بدید. وقتی تو این وضعیت پا رو قرار میدیم معمولا عصب سیاتیک اون فشاری که روش هست یه مقدار کاهش پیدا میکنه. بعد دو تا دستتون رو بذارید رو فضای شکمتون، شروع کنید به تنفس شکمی. اگه تنفس شکمی رو بلد نیستین کافیه که صدای منو گوش کنید، با من انجام بدید. چشم و دهانتون بسته باشه، اگه نیاز دارید یه بالش هم زیر سرتون مثل من بذارید. بعد شروع کنید. وقتی که دم میگیرید از بینی، محوطه شکم و نافتون رو کمی به بالا و طرفین برجسته کنید مثل یه گنبد. و بعد موقع بازدم یعنی خروج هوا از حفره‌های بینی به طرف مرکز، یعنی به طرف نافتون، انگار شکمتون جمع میشه اما ضربه نمیزنید. پس خیلی نرم با هر دم شکم و ناف به بالا و طرفین
پر میشه آرام آرام. خود به خود میبینید که انتهای کمرتون به زمین فشرده میشه و موقع بازدم کافیه که رها کنید این قسمت ها رو. خود به خود به طرف مرکز جمع میشه. با من انجام بدید. دم و بازدم. دم و بازدم. دم و بازدم. دم و بازدم. تنفس شکمی ویژگی‌های متنوع زیادی داره، از جمله که حتی ذهن شما رو هم خیلی آروم میکنه، ضربان قلبتون رو هم آروم میکنه. خب میخوایم بریم برای تمرین بعد. برای این تمرین پاهاتون رو صاف کنید. دستاتون هم میتونید کنار بدن بذارید یا ببرید بالای سر، اونجوری که راحتین، چون عمده توجه ما روی انگشتای پامونه. بعد پاها که کنار هم هست میتونید یه کوچولو هم فاصله بدید. پنجه پاها رو به طرف دیوار پایین پاتون بکشید. حالا پنجه رو به طرف خودتون بکشید. خود به خود پاشنه میره به طرف دیوار پایین پا. این رو با هم دیگه 10 دور انجام میدیم. 2 دم و بازدم. خوب بکشید. 3 دم بازدم. عصب سیاتیکتون هم تحت شعاع قرار میگیره. 4 دم بازدم. 5 دم بازدم. 6 دم بازدم. 7 دم. خوب بکش روی پا رو. بازدم. بکش پشت پا رو. 8 دم بازدم. 9 دم بازدم و 10 دم و بازدم. حالا میخوایم استراحت کنیم. پنجه پاها به طرفه، کف دستاتون رو به سقف، کمی استراحت کنید. برای این تمرین پاهاتون خم باشه، در حدی که زانوتون بهتون اجازه میده پاشنه رو به لگن نزدیک میکنید. پاها قشنگ جفت باشه. اگر مشکل کمر دارید یا الان توی درد سیاتیک هستین، حتما 2 تا بالش طرفینتون بذارید که پاهاتون خیلی پایین نیاد، چون قرار پاها رو به تناوب باز کنید. دستتون هم میتونید یه جایی بذارید که مزاحم پاهاتون نباشه. حتی میتونید مثلا قلاب کنید بذارید پس سرتون. خب چی کار میکنم؟ از پای راستم شروع میکنم. پای راست رو قشنگ باز میکنم به راست از بیخ کشاله. دوباره برش میگردونم و پای چپ. با من انجام بدید. خیلی از شما دوستان درخواستتون این بودش که اون تعدادی که گفته میشه رو اجرا هم بکنید. مثلا اگه 10 تا هست که همزمان با ویدیو شما هم بتونید که تمرین کنید، که ما به این درخواست شما داریم که در واقع پاسخ میدیم. پس با من انجام بدید. دور 5 هستش. بله. پس شما هر درخواستی، هر نظری که داشته باشید ما بهش هم توجه میکنیم هم پاسخ میدیم. خوبه؟ با من انجام بدید. مرسی. کافیه. کمی استراحت میکنیم و میریم برای تمرین بعد. این تمرین در واقع ادامه تمرین قبلیه. پاها رو به همون شکلی که بود حالا بازتر نگه میداریم. مثلا اگه مت دارید، عرض متتون، اگه ندارید حدوداً 1 متر. باز دوستانی که محدودیت توی کمر داره یا الان تو درد سیاتیک هستین، بالش بذارید طرفین که پاها خیلی پایین نیاد. دستاتون هم یه جا میذارید که مزاحمت ایجاد نکنید. ببینید عین برف پاکن، 2 تا پا هر دوتاش میاد به راست، کاملا کشش سیاتیک رو احساس میکنید. 2 تا پا میره به چپ. پس حتما به آستانه درد توجه کنید. لگن بلند نمیشه، انتهای کمر رو زمین میمونه. با من انجام بدید. دور 3 مونه. دم و بازدم. خیلی نرم تمرین رو انجام بدید. 4 مرسی. بازدم. 5 دم و بازدم. 6 دم بازدم. 7 دم بازدم. 8 دم بازدم. 9 دم و بازدم. 10 دم
و بازدم. کمی استراحت کنید، میریم برای تمرین بعد. برای این تمرین لازمه که زیر لگن قسمت ساکروم رو یا دستتون رو بذارید پر کنید، یا اگه دستتون اذیت میشه یه پتو رو بذارید. پس حتما این قسمت رو پر کنید به این شکل. خب حالا پاها من باز در حدی که زانوم اجازه میده به لگنم نزدیک کردم. پاها اول جفته، بعد آروم از طرفین باز میکنیم. تمرینات قبلی امکان بهتری رو برای این تمرین فراهم کرده که قشنگ پاها باز بشه. باز اینجا دوستانی که محدودیت دارین توی کمرتون، لگنتون، بعضی پروتز دارن، بعضی الان توی درد سیاتیک هستن، 2 تا بالش طرفینتون بذارید. خب میخوام داخل کشاله رو، اونجایی که عضله خیاط الیوسواس هستش، اون ناحیه، این رو قشنگ میخوایم که ریلکسش کنیم چون میخواد منقبض بشه. شما کاملا رهاش کنید، بعد شروع کنید به بال زدن. ریز ریز بال میزنیم. عضله خیاط سارتوریوس هستش و این ناحیه جلوی لگن الیوسواس هستش. اینا رو همه رو میخوایم که ریلکسش کنیم. ریز ریز بال میزنیم. نفس جاریه نمیخواد بشمارید، کف پاتون مماسه. ریز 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 ریز. مرسی. اتصال ران به لگن کاملا رها. مدام رهاترش کنید. حالا اثرات دیگه که این تمرین داره، یکی از مهمترین تاثیراتش روی تخمدان ها تاثیر میذاره و بنابراین ما اینجا لینک ویدئوی تنبلی تخمدان رو هم براتون میگذاریم که بتونید از اون هم استفاده بکنید. مرسی، کافیه. حالا پاها رو به هم برسونید. لگن رو بلند میکنید، دستتون رو خارج میکنید. حتما استراحت داشته باشید. استراحت بین تمرینات که بهتون میگم به این شکله. کاملا توجه کنید به اثر تمرین. استراحت بعد از تمرین از خودش مهمتره. استراحت کنید، بریم برای تمرین بعد. خب یکی از مهمترین تمریناتی که داریم توی این ویدیو همین تمرین سوپتا پاوانموکتاسانا، هم تک‌پا هم جفت‌پا. منتها باز من محدودیت رو براتون میگم. کسانی که خیلی مشکل کمر یا درد سیاتیک دارن، پای مخالفشون رو خم نگه میدارن. بعد پای راست رو میاریم روی شکم. دست رو اگه مشکل زانو دارید زیر ساق قرار میدید، اگه ندارید روی ساق. قشنگ به روی شکمتون پا رو فشرده کنید جلوی ران رو. بعد اونایی که گردن درد دارن 5 دور با کتفت میای بالا، یعنی صورتت به موازات سقفه. دوباره برمیگردی. ولی اونی که مشکل گردن نداره میاد بالا و 5 شماره میمونه. حالا من با محدودیت ها انجام میدم این سمت رو، میبینید؟ یعنی انگار هم کمرم، هم زانوم، هم گردنم مشکل داره. خب 5 شماره یا 5 دور که مکس داشتید یا حرکت، حالا جای پا رو عوض میکنی. این سمت رو یه جوری انجام میدم انگار هیچ کدوم از این مسائل رو ندارم. پس این پا رو سر میدم، این پا هم قشنگ دستم روی ساقه و بعد ببینید من با کتفم میام بالا، یعنی اینجوری سرم رو خم نمیکنم، به موازات سقف بمونه. 5 شماره بمون، پنجه پا ریلکس باشه. 5 تا نفس. میتونه شکمی باشه، انگار شکمت پر میشه، به ران فشار میده و بعد رها میشه و آروم برمیگردیم. و جفت پا. جفت پا چجوریه؟ به این شکل قشنگ بیارید روی شکم، پا رو یه ذره راست و چپ بکنید که انتهای کمرتون کاملا رو زمین قرار بگیره. بعد دستتون یا روی ساق یا زیر ساق قرار میگیره. کامل به سمت خودتون نزدیک کنید. پنجه پا رها باشه، شانه آسوده باشه، با کتفت میای بالا. باز اینجا یا 5 نفس میمونی یا 5 دور میری و برمیگردی. بر اساس وضعیتتون انتخاب کنید. این برای اون دوستانی هم که مشکلات کمر دارن خیلی تمرین مفیدی هستش. خب برمیگردم، استراحت میکنم و میرم برای تمرین بعدی. میخوایم یه پیچ خیلی خوب رو انجام بدیم که هم کشش سیاتیک رو ایجاد میکنه، هم مثلا خستگیتون هم برطرف میکنه. پیچ شاوا اودار کارشاناسانا هستش. پای چپ رو خم میکنم، میذارم بالای زانوی چپ. وقتی میگم بالای زانو یعنی رو زانو نیستش، روی ران هستش، بالای زانو. و فشارم نمیدم، پا رو فقط مماس کردم. این دستتونم راحت بگیرید، مثلا میتونید در این زاویه قرار بدید. بعد دست راست و پشت پای چپ میندازی، آروم آروم میکشی به طرف زمین. ممکنه نرسه، یعنی اونا که محدودیت کمر دارن میتونید یه بالش بذارید، پاتون روی بالشتون بیاد.
یه 2-3 تا نفس بمونین. اولویتتون با کتفتون باشه که کتف جدا نشه. نگاهت به دست چپته. 2-3 تا نفس شکمی، حتما شکمی نفس میکشین. بعد برمیگردیم 2 دور دیگه همین سمت رو اجرا میکنیم. 2-3 تا نفس بمون. معمولا تکرار که میکنی پیچ ها رو بهتر اجرا میشن. خوبه. برمیگردم دوباره میرم. خیلی عالیه. میبینید که کاملا کشیده میشه سیاتیک. خب حالا جای پا رو عوض میکنیم. 3 دور هم با سمت دیگه. بالای زانو میذارم. این دستم رها هستش. هدایت میکنم. پس یا تا زمین میرسه یا نمیرسه. مثلا بالش میذاری. کتفتو اولویت قرار بده. 2-3 تا نفس میبینید شکمی. قشنگ شکم پر میشه خالی میشه. پر میشه خالی میشه. برمیگردم. 1-2 نفس استراحت دارم. دوباره. معمولا هر راند بهتر اجرا میشه. سرت هم کامل میچرخونی. به دستت نگاه میکنی. الان داری به دست راستت نگاه میکنی. برمیگردیم. دوباره کمی استراحت میکنیم و راند 3. میبینید من توی راند 3 دیگه کامل پام رسید به زمین. پس معمولا پیچ ها با تکرار بهتر و کاملتر اجرا میشن. دوستانی هم که پریود هستین توی انجام پیچ ها احتیاط داشته باشید. خیلی کامل نپیچید. خیلی هم مکس نداشته باشید. استراحت میکنیم. میریم برای تمرین بعد. تمرین بعدی هم یکی از آسانه های شناخته شده یوگاست که توی سبک ساتیاناندا ما تحت عنوان کانداراسانا میشناسیمش. پاها رو جفت میکنیم و ترجیحاً پاها کنار هم باشه مگه اینکه رون خیلی درشتی داشته باشید. بعد کف دستامون روی زمین فشار وارد میکنه. کف پاهامون هم همینطور و لگن رو بلند میکنیم. شکمتون ول نشه. چانه سر جای خودش باشه. 2-3 تا نفس بمونید. بعد آروم با کشش میبینید دونه دونه مهره ها رو از بالا میخوابونم تا برسم به محدوده ساکروم. دوستانی که تنگی کانال نخایی دارید دقت کنید خیلی لگن رو لیفت نکنید. دوستانی هم که پریود هستید به همین ترتیب. خب دوباره خیلی خوب روی عضلات مربع کمری هم الان دارید کار میکنید. ضمن اینکه رو سیاتیکتون هم دارید اثر میذارید. خوبه. با کشش برمیگردم. راند 3. این ساده ترین وضعیت کانداراسانا هست. کانداراسانا تنوعات زیادی داره که ما اینجا فقط اون وضعیت ابتداییش رو با هم کار میکنیم که اونایی هم که محدودیت کمر یا درد دارن بتونن تمرین رو انجام بدن. خوبه. دور 4 شکمت ول نشه. نفس جاریه. محدوده گردن رو تنگ نکنید. جلوی گلو رو. یه دور دیگه با هم انجام میدیم. وقتی میاییم بالا زانوهاتون از هم باز نشه. دقت کنید. تنفست خود به خود سینه‌ای میشه. مرسی. آروم آروم برمیگردیم. یه کوچولو هم گهواره بزنید که خود به خود کانترپوز همین تمرین محسوب میشه. خیلی نرم. یه چند دور به راست و چپ غلط میزنیم که انتهای کمرمون هم استراحت کنه و میریم برای تمرین بعد. این تمرین خودش 3 بخش داره که توی یک قسمت براتون گنجوندیم چون خیلی به هم پیوسته است. پاها رو خم میکنیم. پای راست رو قوزک خارجیشو میذاریم روی ران پای چپمون. بعد یکم پا رو جلو عقب میکنیم. هل میدی جلو. دوباره میاریش به سمت خودت. هل بده جلو. لطفاً آهسته انجام بدید. الان دارید فمور رو توی توهیگاه حرکت میدید. مفصل ران رو خود به خود رو سیاتیکتون هم دارید اثر میذارید. نرم میکنید. حالا ما یه تمرینات برای افزایش انعطاف بدن هم قبلا داشتیم که لینکشو براتون میذاریم. اونایی که میخواین روی انعطاف بدنتون کار کنید حتما ازش استفاده کنید. خب کافیه. حالا میریم بخش دوم. میخوام فعلا یه پا رو کار کنیم بعد میریم سراغ پای دیگه. دستتون رو از این قسمت از این سوراخ این قسمت عبور میدین. پای چپ رو بلند میکنید. دستتون پشت ران. اونایی که حتی توی درد سیاتیک هم هستن میتونن این وضعیت رو انجام بدن. 5 تا نفس با هم میمونیم. دم و بازدم. 2 دم بازدم. 3 دم بازدم. 4 دم بازدم. 5 دم و بازدم. سیاتیک راستت احساس میکنی کاملا داره کشیده میشه. حالا اونایی که توی درد هستین همینو ادامه بدید. اونایی که تو درد نیستین میخواین پیشگیری کنید آروم این مجموعه رو شکمتون خم میکنید. در حدی خم میکنید که فقط
کشش سیاتیک راست رو احساس کنید، یعنی به درد نباید ورود کنید، پس خیلی نمیتونی خم کنی. 5 تا نفس میمونیم. 2 3 4 و 5. خب برمیگردیم، پا رو میذاریم، یه چند لحظه پای راست و چپ رو با هم مقایسه بکنید. کمی استراحت میکنید. نیمه راست و چپ الان کاملا با هم متفاوته. اصلا اینجا دیگه میتونید عصب سیاتیکتون رو پیدا کنید تو این تمرین که از کجا شروع شده. حالا بریم سمت چپ. همین تمرین رو باهاش تکرار میکنید. پای چپ رو بلند میکنید، قوزک خارجی رو روی ران پای راست میذاری، یکم به طرف خودت بکش، دوباره هل بده، آهسته، خیلی آروم، نمیخواد بشمارید، با من انجام بدید. مرسی. یک انعطاف اولیه‌ای داریم توی این ناحیه ایجاد میکنیم، کشش اولیه‌ای داریم ایجاد میکنیم تو ناحیه سیاتیک چپمون. خیلی خوبه، آفرین. بله. خب حالا بریم مرحله اول. دستمون رو پشت ران میذاریم، بلند میکنیم. این مرحله ایه که همتون میتونید انجام بدید، کتفتون بلند نشه. 1 دم بازدم، 2 دم بازدم، 3 دم بازدم، 4 دم بازدم و 5 دم و بازدم. حالا اگه تو درد هستید همینجا بمونید، اگر نه خم میکنید روی شکم. ببینید انقباض توی کتف ندارم. 1 2 3 4 و 5. برمیگردم، کف پا رو میذارم، پا رو برمیگردونم و استراحت میکنم. برای انجام این تمرین به آستان دردتون خیلی توجه کنید. اگر الان تو درد هستین انجامش ندید بهتره، ولی نگاه کنید ببینید به چه شکلی. ببینید پاها رو میارم در واقع به این شکل بالا، بعد پای راست رو میندازم رو پای چپم. حالا انگار اینا 2 تا دسته هست، 2 تا پای من. با دستام این 2 تا پا رو میگیرم و به طرف زمین نزدیک میکنم. کاملا الان به سیاتیک پای روی من داره کشیده میشه که الان پای راست منه. یه چند تا نفس میمونم. پس این میزان کشیدگی به سمت زمین رو میتونید که تنظیم کنید که به درد ورود نکنید. بعد جای پا رو عوض میکنید به این شکل و الان میبینید که سیاتیک چپتون کاملا داره کشیده میشه، ولی به درد ورود نمی کنید. دقت کنید. نفس جاریه. متشکرم. و یه کوچولو هم راست و چپ میکنیم، استراحت میکنیم، میریم بر تمرین بعد. برای این تمرین که سوپتا پادانگوشتاسانا هستش ولی با وصله میخوایم انجامش بدیم، قراره که حالا یه بند یوگا یا ملافه چیزی داشته باشین دیگه. حتی میتونید مثلا یه دایره کوچیک درست کنید پشت سینه پا، یعنی این قسمت برجسته زیر انگشتا میندازید، تو قسمت گودی نندازید این قسمت. خب پس اینو قشنگ اینجا قرار میدید، بعد پا رو کامل صاف میکنید. حالا اگر که به کمرتون فشار نمیاد، یعنی امتحان بکنید، این پا رو میتونید که سر بدید، حتی دستتون رو جلوی لگن قرار بدید، نگه دارید، یکم فشردهش بکنید. پنجش کاملا اکتیوه و هر چقدر که میتونید دستتون رو روی این وسیله حرکت بدید که کاملا داره عضلات پشت ران شما، پشت ساق شما کشیده میشه. خود به خود سیاتیک هم تحت شعاع قرار میگیره. باز الان که پا بالا قرار گرفته میتونم بهتون لینک ویدئوی واریس رو پیشنهاد بدم، اینجا براتون میذاریم که اون دوستانی که مشکل واریس دارید میتونید که از اون ویدئو هم استفاده بکنید، چون معمولا تمریناتی که پا بالا قرار میگیره جریان خون معکوس میشه و میتونه حتی به مشکلات واریس هم کمک کنه. خب کافیه. حالا پا رو خم میکنم، بعد وسیله رو خارج میکنم. حالا پای دیگه قشنگ اون قسمت سینه پا میندازین. پا قشنگ میخوام صاف باشه، اصلا برای همین گفتم با وسیله انجام بدید که پاتون اینجوری خم نمونه، قشنگ صاف باشه. پس دستتو اون جایی بذار که پشت پات میدونی که صاف باقی میمونه. باز پای دیگر رو اگه مشکل کمر نداری صاف میکنی، پنجه پا اکتیوه و دستت هم میذاری محدوده همون ایلوستراز جلوی لگن، هلش بده به طرف پایین. بعد میتونی حتی با دو تا دستت کمک کنی. کاملا کشش رو پشت ساق و پشت ران احساس میکنی، کتفت بلند نشه. نفس جاریه.
با هر دم و بازدم انگار که پا رو بیشتر به خودت نزدیک میکنی. مرسی. و آروم از تمرین خارج میشیم و استراحت میکنیم. رسیدیم به تمرینات رو به شکم. منتها دوستانی که کمر درد دارید حتما یه پتو تا شده زیر شکمتون قرار بدید که به کمر فشار نیاد. تمرین آرد هاشالا باسانا یا نیم ملخ رو میخوایم کار کنیم که باز اینجا دستتون باید بیاد جلوی رانتون. اگر مشکل مچ درد یا همچین چیزی دارید یه پتو زیر قسمت لگن هم قرار بدید، یعنی جلوی لگنتون. ببینید به این شکله. من اولا جلوی چانه رو میذارم روی زمین، انگار دارم زمین رو میبوسم. خب کف دوتا دستم اول رو به سقف، بعد به همین شکل میبرم جلوی رانم قرار میدم، طوری که دوتا شست من روی خط تناسلی من قرار بگیره. بعد پاهارم به هم نچسبونید، یه کوچولو فاصله بدید که به کمر فشار نیاد. حالا این تمرین رو از پای چپ ما همیشه شروع میکنیم که اول روی کلون بالا رونده فشار وارد کنیم که سمت راسته. پای چپ رو بکشید روی زمین، بعد صاف با کمک دستتون هم میتونید بلندش کنید. ببینید زانو خم نمیشه، خیلی لازم نیست بلند کنید، یه نفس بمونید دوباره برش گردونید. اینو میخوایم 3 دور با پای چپ انجام بدیم. میاریم بالا، یه دم و بازدم میمونیم، برمیگردیم. وقتی برمیگردی ریلکسش کن. اینم جزء درمان‌های درد سیاتیکه، یعنی تو درد هم میتونید انجام بدید. خب وقتی پای چپ تموم شد 3 دورش، یه کوچولو میتونید استراحت کنید، مثلا یه سمت صورتتون رو بذارید، حتی دستتون رو دوست دارید خارج کنید. بعد میریم سمت دیگه. پای راست رو میکشیم، بلند میکنی. خیلی بلند شدنش مهم نیست، کششش خیلی مهمه، پس تا میتونید بکشید. یکی نفس حداقل میمونی، برمیگردی دوباره. خوبه؟ حداقل 1 نفس تا 3 نفس هم میتونید بمونید. برمیگردیم و برای استراحت به این شکل استراحت میکنیم رو به شکم. شست پاها متصل، پاشنه ها رها به طرفین. بعد یه گونه رو میذاری زمین، یا اگه سرگیجه میگیره دوستانی که منیر دارید مستقیم پیشونی رو دستا بذارید و استراحت کنید. این تمرین هم ماکاراسانا هستش که جزء خم به عقب‌های خیلی ملو و ملایمه، یعنی اونایی هم که تنگ کانال نخاعی دارن میتونن انجامش بدن. فرض کنید چارلی چاپلین رو به شکم قرارش دادین. چجوریه پاها؟ به این شکله. پاهاش اینجوری بود دیگه، پنجه ها به بیرون، پاشنه ها نزدیک همه. اگه به کمرتون خیلی فشار میاد از این وضعیت خارج کنید پا رو و روی پا رو قرار بدید، ولی اگه راحت بودید که وضعیت صحیحش به این شکله. خب حالا میخوام که دستاتون رو به این شکل بذارید زیر چانه‌تون. دقت کنید آرنجتون نه جلو بره نه اینجوری عقب کشیده بشه، کاملا از زیر چانه. میگم مثلا نشستی داری تلویزیون تماشا میکنی، ما تا چشمامون رو میبندیم و توجه میکنیم که وزن صورتمون رو دستمون وارد نشده، یعنی قشنگ میخوام کتفاتون بالا باشه، شانه بالا باشه. حالا شروع کنید نفس کشیدن. با هر دم شکمتون رو باد کنید، انگار به زمین فشرده میکنید. با بازدم شکمت میره داخل، رها میکنی همه چیز رو. 2 دم، بازدم، 3 دم، بازدم، 4 دم، بازدم، 5 دم، بازدم، 6 دم، بازدم، 7 دم، بازدم، 8 دم، بازدم، 9 دم، بازدم و 10 دم و بازدم. میتونید باز استراحت رو به شکم رو انجام بدید که آماده تمرین بعدی بشید. تمرین بعدی تمرین ابوالهول هستش. مجسمه ابوالهول رو حتما عکسش رو همتون دیدین دیگه اگه خودش رو از نزدیک ندیده باشید. ببینید میخوام که روی پا رو بخوابونید، یه کوچولو باز از هم فاصله بدید که به کمرتون فشار نیاد. بعد دستتون دقیقا مثل مجسمه ابوالهول که اینجوری بودش دیگه قرار میدید، طوری که بازو عمود به ساعد باشه.
بعد شروع میکنی آروم چانه رو میکشی بالا، خودتو لیفت میکنی، پوبیس یعنی استخوان تناسلی رو به زمین فشرده میکنی، یه نفس میمونی و موقع برگشت آرنجا دارن باز میشن و پیشونی میاد روی زمین. یه نفس بمون، بعد دوباره برو تو تمرین. به این شکل خیلی نرم مثل یک موج تمرین رو انجام بدید. یه دمو بازدم و دوباره برمیگردم. راند سوم میرم بالا، شانه انقباض اضافه نداره، برمیگردم. دوستانی که تنگی کانال دارید خیلی قوس ندید. دوستانی هم که روزهای اول پریودتونه خیلی خم به عقب‌ها رو کامل اجرا نمی‌کنه. مرسی. یه راند دیگه با من انجام بدید. شانه رو دقت کنید که بالا نیاد و برمیگردیم و استراحت میکنیم. این تمرین در واقع کانترپوز تمام اون رو به شکم ها و خم به عقب هایی که داشتیم. چجوریه؟ سجده کامل. دستتون رو میذارید کنار سینه. اونایی که مشکل زانو دارید مثلا میتونید یه بالش زیر رانتون بذارید وقتی مستقر شدین توی سجده. به این شکل بلند میشیم. میخوام سجده کامل و کشیده باشه. کامل بکش. پیشونی رو یا روی بالش میذاری یا روی زمین. قشنگ بکش پشتتو. نفس جاری، تنفس شکمیه. لگنت بلند نشه از روی پا، قشنگ بخوابون لگن رو. با دم شکم رو پر میکنی، با بازدم شکم میره داخل. دم و بازدم، دم و بازدم، دم و بازدم. کاملا بکش. محدوده لات سینوس دورسی عضلات پهلو کاملا کشیده هست. باز اگه مثلا با بالش هم نمیتونید انجام بدید، تمرین گهواره رو میتونید کار کنید که به این شکل، یعنی به جای که برید به سجده گهواره. اینه دیگه گهواره. اینم خوبه، کانترپوز خوبی هستش. تموم که شد استراحت کنید، بریم برای تمرین بعد. الان تو وضعیت نشسته قرار گرفتیم. تمرینات نشستمون رو میخوایم انجام بدیم. قشنگ میخوام که پشتتون صاف باشه، پاتون رو صاف کنید. اگه لازمه تکیه بدید، اگه لازمه لبه یک کوسن یا بالش بشینید. پاها رو یک کوچولو از هم فاصله میدیم. بعد میخوام دستتون روی ران باشه که زانو بلند نشه، شانتون هم رها باشه. انگشتا رو باز کنید ببینید آیا هم اندازه باز میشه و بعد جمع کنید روی سینه پا. دوباره باز میکنی، نگاهش کن، جمعش کن. 3 باز جمع. 4 باز جمع. 5 دم بازدم. 6 دم بازدم. 7 دم بازدم. 8 دم. خوب باز کنید و خوب جمع کنید. 9 و 10. مرسی. یکم استراحت بدید به خودتون به این شکل. وزن رو دستتون نندازید که بریم برای تمرین. این تمرین هم ادامه تمرین قبلیه. پاها رو قشنگ جفت میکنیم، چرخش مچ رو داریم انجام میدیم. دستمون هم روی رانه که زانومون بلند نشه، پشتمون صافه. 4 5 خم نشش. 5 6 7 هم جهت. 8 کامل بچرخون. 9 و 10. حالا جهت عکسش. دم بازدم. 2 دم بازدم. 3 پشتت نریزه. 4 5 شانه رها هستش. 6 دم و بازدم از بینی. 7 زانو بلند نمیشه. 8 9 و 10. حالا خلاف جهت پاها رو فاصله میدیم طوری که به طرف هم میاریم، شست پاها مماس بشه. باز حواستون باشه که زانو اینجوری بلند نشه. 3 4 5 خم نمیشه، از مچ داریم حرکت میدیم. 7 8 9 و 10. حالا جهت عکسش از بیرون میاریم. 2 3 تق اگه میشنوی خیلی خوبه. 5 6 7 8 9 و 10. قشنگ پاها رو رها کنیم به طرف این استراحت و میریم برای تمرین بعد.
میخوایم تمرین گربه رو انجام بدیم و تا قبلش رو مچ دستمون یکم کار میکنیم که بهتر بتونیم گربه رو انجام بدیم. دستتون رو تو هم قلاب بکنید، راست و چپ. 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10. حالا چرخش بدین. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10. جهت عکسش. 2 3 4 5 6 شانه رها. 8 9 و 10. خب حالا دست رو بتکنید که دیگه خیالمون بابت دستمون راحت باشه. دیدین که من دو زانو نشستم. بیسش اینه که اول دو زانو باید بشینیم، واجراسانا. بعد آرنج رو به زانو میچسبونید. حالا یک کف دست میری جلو و بعد 4 دست و پا قرار میگیری. زانوها اندازه عرض لگن بازه. 2 تا دستات هم عرض شانه هستش. قشنگ دستت از زیر شانه اومده، پات هم از زیر لگن اومده، زاویه نداره. روی پا رو میخوابونی. بعد شروع میکنی سر و لگن رو تیک میزنی به سقف. پشتت کاملا به طرف پایین کشیده میشه. این دمه. با بازدم از انتهای ستون مهره ها پشتتو گرد میکنی. این تمرین برای اونایی که دیسک بیرون زده دارن، اونایی که تنگی کانال نخاعی دارن خوبه، به شرطی که خیلی اکستریم انجام ندید. یعنی خیلی نرید به انتهای تمرین. حالت میونه. ببین میونت هر کار میکنی به این شکل. خب میخوایم 5 تا دیگه از الان انجام بدیم. دم بازدم، 2 دم بازدم، 3 دم بازدم، 4 دم بازدم، 5 دم و بازدم. مرسی. اگه که لازمه باز دستتون رو بتکنید که فشار رو از روی مچ دستتون بردارید. این تمرین هم باز ادامه تمرین قبلیه. یعنی دوباره تو وضعیت 4 دست و پای پایه قرار میگیرید. بعد میخوام این دفعه از پهلو پاتون رو بیارید بالا و برگردونید. حتی میتونید پنجه پای مخالف رو تیز کنید که مسلط تر باشید. اگه دیدید اینجوری مسلط ترید این کارو بکنید. ببینید به این شکل پا رو میارم بالا، برمیگردونم. 2 هر چقدر میتونید بالا بیارید، به درد ورود نکنید. 4 5 6 7 بدنت از تراز خودش خارج نشه. 9 و 10. اگه خیلی نیاز به استراحت دارید بشینید یکم استراحت کنید. اگه نه با من انجام بدید سمت دیگر رو. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10. مرسی. حالا استراحت میکنیم. باز اگه لازمه دستتون رو بتکنید. میخوایم که جانا شیرشاسانا رو با وسیله انجام بدیم، چون اینجا هدف ما اون کششیه که برای سیاتیک میخوایم. پای راست رو خم میکنیم، از راست رهاش میکنیم. اگه لازمه حتی مثلا میتونید یه بالش بذارید اگه نمیتونید خیلی پا رو باز کنید. بعد اون وسیلتون که گفتیم بند یوگا یا مثلا شال و روسریه، اینو بندازید قشنگ پشت سینه پا و بعد شروع کنید اون بندتون رو، وسیلتون رو بگیرید و کاملا پا رو به طرف خودتون بکشید. پنجه رو میکشید به طرف خودتون. از بیخ کشاله به جلو مایل میشید. باز اینجا دوستانی که دیسک بیرون زده دارید حواستون باشه خیلی به جلو مایل نشید. 5 تا نفس دیگه بمونید. 2 3 4 و 5. حالا آروم آروم دستتو سر میدی و برمیگردی. دقت کنید در طول تمرین اصلا نباید زانو جدا بشه. زانو رو کاملا میچسبونید. خب حالا بریم سمت دیگه. قبلش یکم توجه کنید به تفاوت دوتا پاتون. من کاملا پشت پای چپم کشیده شد. خب چیکار میکنم؟ این پا رو خم میکنم، از چپ رها میکنم. حتی میتونم وسیله بذارم زیرش، حالا آجر یا بالش. بعد بندم رو میندازم به این شکل اینجا. خب به این شکل از بیخ کشاله میام جلو. کاملا پشت پای من داره کشیده میشه. خود به خود سیاتیک که دامنه خیلی گسترده‌ای هم داره باهاش کشیده میشه. 1 2 3 4 و 5
مرسی. استراحت کنید و میریم برای تمرین بعد. این تمرین هم ادامه تمرین قبلیه. در واقع پاسچیموتاناسانا با وسیله هستش. یعنی این بار 2 تا پا رو همزمان میخوایم بکشیم. میتونید که حالا اگه مثل من از این دایره ها دارید دایره‌تون رو بزرگتر بکنید به این شکل. خب میبینیم پای من کاملا صاف، پشت زانومو به زمین دارم فشرده میکنم. پنجه رو به طرف خودم میکشم. حالا روی این وسیله دارم مانور میدم اما انقباض تو سرشانه ندارم. بمونید، خیلی قرار نیست بیاین جلو. به محدودیت کمرتون لطفا توجه کنید، دوستانی که دیسک بیرون زده دارید به خصوص. 1 2 3 4 و 5. میبینید که چقدر خوب پشت پاتون کشیده شد. استراحت میکنید. برای استراحت میتونید پا رو مثلا هلالی کنید و استراحت کنید و میریم برای تمرین. این تمرین هم حالت متقارنه. اول میخوام که پا رو به این شکل مثلا شبیه 4 زانو قرار بدید، یعنی ساقتون و رانتون به همدیگه یه زاویه‌ای دارن. بعد اول ساق راستتون رو بذارید روی ساق چپتون. درست شد؟ میتونید از وسیله هم کمک بگیرید. قراره که ما شروع کنیم به قدم زدن. همونجور که دارم میام پایین کاملا سیاتیک چپ من داره کشیده میشه. خب حالا اونی که محدودیت داره و نمیتونه در واقع از خود دستش کمک بگیره و نیاز به وسیله داره، 1 2 تا حتی 3 تا بالش میتونید بذارید و به این شکل. پس دوستانی که دیسک بیرون زده دارید خیلی پایین نیاین، حتما وسیله بذارید. حتی میتونید وسیله رو اینجا بذارید، 1 جلوتر بذارید و اونجوری بیاین پایین. خب حالا توی انتهای تمرین میمونید. حتی میتونید 2 تا دستتو اینجوری بذارید. ببین این برای اونایی که با سرگیجه دارن خیلی کمک کننده هستش. تنفست شکمی باشه. بعد آروم برمیگردیم. گفتیم متقارنه، پس بعد پا رو عوض کنیم. حالا پای چپ رو میذاریم روی پای راستمون. دوباره یا با وسیله میری یا مثلا مشت میکنی یا کامل میتونی دستتو بکشی. الان ببین کدوم سیاتیک داره کشیده میشه. هر 2 تا سیاتیک به نوعی تو تمرین کار میشه. الان من دارم سیاتیک پای رویی رو بیشتر احساس میکنم که کشیده شده. خودتون حس میکنید توی تمرین. قشنگ بدنتون رو ریلکس کنید. خیلی تمرین خوبیه برای کشش سیاتیک. منتها حتما به حد بدن توجه کنید. استراحت کنید، بریم برای تمرین بعد. برای این تمرین که در واقع همون آردها تیتالی آسانا هستش، پای راست رو خم میکنم، از راست رهاش میکنم. اگر میتونید بلند کنید پا رو و هر چقدر میتونید پاشنه رو به لگن نزدیک کنید. حالا فشار نمیاریم، خیلی آروم پا رو به زمین نزدیک میکنید، دوباره میاری رو شکم. یه 10 تا با این پا انجام بدین. اونی که نمیتونه پا رو بلند کنه همینجا این کار رو انجام میده. اون داره کار خودش رو در هر صورت انجام میده، فرقی نمیکنه. البته که اینجا کشش بیشتر خواهد بود. خب یه 10 تا که با هم انجام دادیم. 8 9 و 10. پس ببینید فشار مضاعف وارد نمی کنیم که پا آسیب ببینه. یکم استراحت بکنید، راست و چپ رو مقایسه بکنید، ببینید چقدر با هم تفاوت دارن. حالا سمت چپ میبینید به این شکل. اگر میتونم بلند میکنم، در حد توانم پا رو نزدیک میکنم به زمین، دردناک نباشه. پای دیگه‌تون هم اکتیو بمونه، ولش نکنید. خوبه. 4 5 6 7 8 9 و 10. مرسی. خب استراحت بکنید. میتونید اینجوری استراحت کنید. وزن رو دستتون نندازید که بریم برای تمرین. الان میخوایم یه پیچ خوب انجام بدیم که در واقع یکی از تنوعات آردها ماتسندراسانا هستش. تو خیلی ساده تر از اون وضعیت اصلیشه. ببینید 2 تا پا که صاف، پای راست رو خم میکنی، میذاری بیرون پای دیگه. درست شد. بعد میخوام که آروم روی همین پای که خمه بپیچی به سمت مخالف. کاملا میپیچی. میتونی حتی مثلا پا رو بغل بگیری و بپیچی، یا اینکه دستتو رو زمین بذاری و بپیچی. اونجور که راحتی. پای دیگت هم اکتیو باشه. خب من خیلی نمیپیچم که دوستانی که محدودیت کمر دارینم راحت بتونین انجام بدین. پس پا رو بغل بگیر بپیچ.
3 تا نفس شکمی بمونید. با دم شکم رو پر میکنی، به ران فشرده میکنی، با بازدم میره داخل. شانه رها باشه، نگاهت ثابته یا چشما رو بستی. بعد آروم پیچ رو باز میکنی، جای پا رو عوض میکنی. بینش هم حتی میتونید 2 تا نیمه رو بررسی کنید، استراحت کنید. حالا سمت دیگه ببینید، پا رو خم میکنم، بیرون پای دیگه میذارم، بعد اینو بغل میگیرم. پس تو این ویدیو ما خیلی کاملش رو بهتون نمیگیم که بتونید همتون اجرا کنید. اینو بغل بگیر، حتی میتونی به این شکل دستتو بیاری. پس حتما نباید بیاری رو زمین، نه، به این شکل هم میتونی، به این شکل هم میتونی. شانه رها باشه، کف پا اکتیوه، نگاهت ثابته، تنفست شکمیه، با دم شکم پر میشه، با بازدم شکم میره داخل. مرسی. حالا برمیگردم، بعد میتونی پا رو هلالی کنی، استراحت کنین و بریم تمرین بعدی. این تمرین خوبیش اینه که محل کارتون، مهمونی، حتی مثلا توی رفت آمدتون، اگه تو اتوبوسین یا هرچی، میتونید که انجامش بدید. همونجا که نشستید، حالا هر جا که هستش، پای راست رو به این شکل رو پای چپتون میندازید، حدود قوزک میاد روی ران. بعد شروع میکنید این پا رو آروم نزدیک میکنیم به زمین، دوباره رو شکم. یعنی همون کاری که ما رو زمین انجام دادیم، آردهات تالیاسانا، حالا داریم به این شکل انجامش میدیم که دیگه همه جا هم قابل استفاده هستش. خیلی تمرین کاربردی خوبیه. مثلا تو اداره میبینی درد سیاتیکت عود میکنه، چند دور همین تمرین رو میتونی خیلی راحت انجام بدین. 6 7 8 9 و 10. خب پا رو میذارم با پای دیگه، باز بشمارید 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10. مرسی. استراحت. این تمرین هم خیلی شبیه تمرین قبله، به این شکله که پا رو که گذاشتید پای دیگه، بعد هولش بدید و همزمان از بیخ کشاله به جلو مایل شید. باز اینجا دوستانی که دیسک بیرون زده دارید، خیلی به جلو نیان که کمر اذیت نشه. بعد نگه دارید خودتون رو. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10. کاملا سیاتیک راست کشیده میشه. حالا بریم همین رو با سمت چپ تکرار کنیم. پس خیلی به جلو نیاین دوستانی که دیسک بیرون زده دارید. به این شکل هم دارم هول میدم، هم نگهش داشتم. یعنی قبلی داینامیک بود، این ثابته. 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10. مرسی. آروم برمیگردم و استراحت. این تمرین جزء تمرینات مورد علاقه خودمه، تمرین سایتلی آسانا، که خیلی خوب رو سیاتیکتون هم کار میکنه، پاراسمپاتیکتون هم به نوعی فعال میکنه. به این شکل پای راست من کف پا با ران من مماس شده. بعد شروع میکنم سینه رو میچرخونم به طرف زانو و روی همون زانو میام پایین. حالا اونی که باز مثلا دیسک بیرون زده داره، خیلی نمیتونه پایین بیاد، میتونه بالش بذاره یا مثلا 2 تا مشت رو بذاره به این شکل. و تنفسمون شکمیه، قشنگ کتفتون رها باشه، با دم شکم رو پر میکنید، با بازدم شکم میره داخل. 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10. حالا آروم آروم قدم میزنیم، با سمت دیگه تکرار میکنیم. برای سمت دیگه چیکار میکنم؟ به این شکل میبینید کف پای چپم مماس با ران پای راستمه. تمرین خیلی هم آرام بخشه، حالا خودتون تجربه میکنید. سینه میچرخه به طرف زانو، میای پایین، یا دستتون رو کامل میکشید جلو، یا مثلا میخواید مشت کنید به این شکل، یا بالش بذارید. شروع میکنیم. تنفس شکمی، شانه رهاست. 1 2 3 4 5 6 7
8 9 و 10. خب حالا آروم آروم قدم میزنم، برمیگردم و استراحت میکنم. قبل از اینکه بریم برای تمرین پایانیمون، اینجا براتون پیج اینستاگرام رو گذاشتیم که اگه میخواید تو کلاس ثبت نام کنید دایرکتش پیام بدین که برای ثبت نام راهنماییتون کنید. تمرین پایانی خیلی مهمه، در طول زندگیتون و حتی خواب شبانه بسیار بهتون کمک میکنه. همیشه یه بالش داشته باشید، یه بالش سبک باشه، بالش خاصی هم نیست، یه بالش خیلی سبک و راحت که موقع خواب و اون ریلکسیشن هایی که دارید حتما زیر رانتون قرار بدید. زیر سرتون هم میتونید که یه بالش بذارید. ببینید به این شکل این بالش رو اینجا میذارید، بعد 2 تا ساعدو میذاریم و مهره به مهره به پشت قرار میگیریم. پس اون نحوه خوابیدن شما در طول شب یا حالا در طول روز اگه میخواید دراز بکشید خیلی تأثیر گذاره. فشاری که روی عصب سیاتیک هست برداشته میشه. پس حتما اینو رعایت بکنید. بعد کاملا بدن رو به زمین بسپارید، کف دستاتون رو به سقف، پنجه پاها رها به طرفین، بدن رو کاملا رها میکنیم، تمام پشت تن، تمام روی تن، پای راست، پای چپ، دست راست، دست چپ، سر و صورت و گردن کاملا رها. نفسهای عمیق و آرام. با هر دم شکمتون کمی بالا میاد، با هر بازدم شکم رها میشه و بدنتون انگار پخش میشه. بدن رو کاملا رها میکنیم با هر دم و بازدم، مثل یک قالب کره که در حال ذوب شدن هست. انگار بدنتون گسترش پیدا میکنه، پخش میشه، پهن میشه. تا هر زمان که دوست دارید میتونید توی این وضعیت بمونید. براتون اینجا ویدئوی کامل دیسک کمر رو هم میگذاریم که اونایی که مشکل دیسک بیرون زده دارید ازش استفاده کنید. شاد باشید.